eventually. سلام خدمت شما دوستان آکادمی، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. ببخشید که من صدام گرفته، سرما خوردم. با هم بریم الفاظ بی‌ادبانه رو مرور کنیم. Are you ready? Let's go. Airhead، سر به هوا، نادان. آرسهول، فرد خودخواه، نچسب، نفرت انگیز. بیمبو، یارو، آدم لوس و احمق. لوز، بوگر، آدم پست فطرت رزل. چیکن، ترسو، بزدل، جوجه. دگ، فردی که لباس قدیمی رو از مد افتاده میپوشه و روابط اجتماعی بدی داره. دیدبیت، بی ارزه، بیکار و بی آر. دیکهد، ابله، احمق. دانکی، خر، نادان. دوب، خنگ، درد، عقب مانده. شود، فلیک، آدم غیر قابل اعتماد، بد قول. فریک، دمدمی، مزاج عجیب و غریب. فروت کیک، کم عقل، دیوانه. گس بگ، لاود موز و راج، پر حرف. هیک، دهاتی طور. کلوتس، آدم دست با چلفتی. کوک، خل، غیر عادی. لاردلس، فرد چاق و هیکلی. نرد، آدم بی‌عرضه. اولد بد، پیرزن خرف. پیگ، آدم خوک صفت و بدجنس. ردنک، خز، دهاتی، بی کلاس. سایکو، بیمار و